وضع اقتصادی ولایت سوخت طی سالهای آخر به میل رشد می‌یابد. پیشروی‌ها در ساحه گوناگون خواجگی ولایت خصوصا ساختمانی خیلی خوب به چشم می‌رسد. قامت افراختن بناهای بلند آشیانه در ناحیه‌ها و مرکز ولایت گواه رشد ساحه ساختمان است. ساحه ساختمان در کشور یکی از سمت‌های اساسی رشد اقتصادی به حساب رود هم ولی باز مشکلی و خطرناکی نیز خود را دارد. نسیم جان احمدی رئیس کمیته اتفاق کسبه کارمندان ساحه ساختمان و مسائل بناکاری ولایت سوخت است. او همه روزه با پایمالشوی حقوق ساختمانچیان وامی خورد. نسیم جان احمدی می‌بیند که در بنیاد ساختمان‌ها عادی‌ترین کارهای بخطری رعایت نمی‌شوند. البته متخصصا کار کنم با کارمندان اون نفرانی راهبری کنند که معلومات عالی داشته باشند و معلومات تکنیکی داشته باشند. از همین سبب بیکار نبود که سال گذشته ماه ایونی 2016 کودکس مهنتی نو قبول شد. در همین کودکس مهنتی حفظ مهنت وی چی بود یکی از سمت‌های اساسی به حساب می رود و بسیار هم اون قانون‌هایی که در حفظ مهنت بود از اونجا گرفته همین کودکس مهنتی به درآورده و بسیار هم پرزور کرده شد و امتیازهای هم داده شد هم نسبت کارفرما هم نسبت خود کارمندان. این مواد نتیجه تفتیشات است که سال 2016 در یکی از ساختمانی بلند آشیانه شهر خوجند از طرف اتفاق کسبه ولایت گذرانیده شده است. تفتیشات نشان می‌دهد که در ساختمان کارهای بخطری رعایت نمی‌گردند که در نتیجه آن حیات دو ساکنان ناحیه باباجان غفورov کنده شده است. بخطری کارفرما امروز فرزندان نابالغ دو ساختمانچیان را بپدر کرده آنها را دستنگر به نفقه گردانیده است که همگی 190 سامانی مقرر شده است. با یک تماس تلفنی همسر یکی از هلاک گشتگان ابراز داشت که مبارزه خود را ادامه می‌دهد تا آنکه حقیقت گشوده شود. که من حاضر خانشی سیت کردستی و 2 ساله 4 ساله 6 ساله چند سیتی موندم یکگاه خیلی دستگیری کردگی هاشون نیم من سود بیام نیسو تا 18 سالگیشه شونجیم که 25 کدنش در کار بوده 3 بچه خیمون نیسو مزدوجی خیلی اردو و هاشون نیو اکو آره انصاف دستگیری نکردنده منی ما یک ماهه 1200 سومان اولیگ میگفتم چون فهمیدیم که یاسوبه باها هر بار 500 سومانی اولیگ میگفتیم پس ریتیلنی و منم داوری دختری بنده کار کردگی 1000 سومان کم اولیگ نیست ریتیلنی سوهاده کوری واسه هیچ کس نمیرد که 500 سومان محفظ شده دونی دکومنتاری سالهایی من ارمتوشی گفته قبول کردگی ده معلومه هر از که ارمتوشی باشن چوی اینای سری بیتون بموندگی من بنامین سوال به جواب گفته باید میکنم جواب ندادرسی خودیم نه تخ پاسپورتشای نه یک وقت تکنیک بیز پاسپورتی گذاشتگی نه وای لیفتند اوریدی نشای که باید چند کیلو برکده ممکن چند کیلو ممکن نه روی قاعده قانونی همین استریتینه همین یکان تصوری موقع جواب نداده است ارمتوشی گفته قبول کردن آره کدام رد قبول کردن شهری من معلوماتشون عالی بود. تأمین نگردیدن لباس مخصوص، ساعت کاری از معیار زیاد، رعایت نگردیدن کارهای تکنیکی و دیگر پهلوها در این سمت امروز کارمندان اتفاق کسبه را به تشویش می آورد. در سال 2016 32 نفر و سال 2017 8 نفر ساکن ولایت سوخت با هر گونه عرض و شکایت ها به اتفاق کسبه مراجعت کردند. حاضر اگر هم توی نگاه کنیم که حسابی تابستان بودنش هوا گرم بودنش بسیاری در پا سلنز دارن در تن فرم سپورتیوی دارن در سر کاسک ندارن رمولچه دارن همین عاقبتی که چی بود اگر حادثه شود اگر همین من یا که 19 24 اپریل سال همین سال در میکرایون 19 در وقتی کارهای غشتی بردن ویم چی بود کارگری شهروند شهر خوجند اکوچی من لیرمنتوف ویم در وقتی همین کارهای ساختمانی بردن از آشیانه سعیم غلطیده سرکتی پایان میغلطد و در بیمارخانه هلاک میگرد. اگر در سر همون وقت اگر کاسک می بود
хотя бы ҳамин чи буд коргар мумкин эҳтимолияти зиндааш монданаш мумкин буд. Ҳамин ҳодисо ҳаст. мутахассисон мегӯянд, ки дар мактабҳои олӣ ва миёнаи касбӣ фанҳои ҳифзи меҳнат ворид карда шавад, барои он ки толибилмону донишҷӯён бехатарии соҳаи сохтмонро аз худ намуда, дар вақти кори сохтмонӣ ҳуқуқи худро аз корфармо талаб намоянд. гузориши Нигина Раҳмонова, Фирӯза Мирҷумаева, Нозимҷон Абдуазизов барои барномаи иттилоотии Нигоҳи Диёр.